امروز و تو این ویدیو میخوام بهتون دو تا از خفن‌ترین متاهای بازی رو بگم. الانم که دارید این ویدیو رو میبینید توی توتس لیگ انگلیس هستیم، خیلی زیاد به دردتون میخوره. تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. به ریشام انقدر گیر ندید توی کامنت ها، به جاش کامنت خوشگل بذارید، لایک های قشنگ بزنید، یا بابا که کافی. بریم سراغ اصل ماجرا. رفقا درود بر ماهتون، خیلی خیلی خوش اومدید به این ویدیو. بنده کماکان حسیس هستم، همونطور که اطلاع دارید احتمالاً، و قراره توی این ویدیو بهتون دو تا از بهترین متاهای بازی رو آموزش بدم، در واقع یا بهتون میگم چیکار بکنید. یکیش میتونم بگم تقریبا نیمچه پنهانه، تازگی زده بیرون و میشه گفتش که استفاده میشه، ولی یکیش همچنان پنهانه. من کمتر دیدم استفاده بکنن حتی پرو پلیرایی که هممون میشناسیم. یه چیزیو بگم بهتون، اونم این که من یه ویدئویی گذاشتم، توی اون ویدیو گفتم اگر ویدیومون به 500 لایک برسه یه ویدیو درست میکنم 4 تا از متاهای پنهان بازی رو بهتون میگم. از اونجایی که اون ویدیو به 500 لایک نرسید ولی خیلی نزدیک 500 تا شد، یعنی 400 فکر کنم 560 تا اینا حدوداً لایک خورد، گفتم که نامردیه بخوام نذارم دیگه، ولی از یه طرفی هم نصفش کردم دیگه، چون به هر حال به 500 تا نرسید. و اینم بگم که واقعا بعد میرفت بالای 500 تا، یعنی شاید به 600 700 لایک هم میرسید، ولی متاسفانه از جایی که میدونید لایکاتون رو میپرونه یوتیوب. برای همین اگر ویدیو رو لایک میکنید بعد زحمت بکشید یه کامنت هم بذارید. حالا کامنت هم نمیدونم بعد انگلیسی بذارید، فارسی بذارید، اصلا کثافت کاری داریم میکنیم تو ایران دیگه. خلاصه همین دیگه، اینم گفتم که بهتون بگم. بریم سراغ اصل ماجرا. اینجا من ویدیو بازی خودم رو گرفتم. اولین متا که احتمالاً اسمش به گوشتون هم خورده باشه توی کامیونیتی انگلیسی زبان، مخصوصا اگر رفته باشید چک کرده باشید، جرمن کراس معروفه، یعنی سانتر آلمانی. حالا از اینجایی که ما خودمون سانتر موزی مزگان داریم، خیلی هم بامزه بود تیکه که انداخت، ما بهش میگیم سانتر موزی. سانتر موزی یه چیزی که از بچگی ما توی مدرسه این فوتبال بازی میکردیم خیلی زیاد استفاده میکردیم، اما الان تو فیفا میتونید خیلی شیک و مجلسی استفاده بکنید، باهاش گلای خوشگل بزنید. چه مدلیه این متا؟ به دو حالت میتونید از این متا استفاده بکنید. یک، این که میدونید اگر شما بازیکن صاحب توپ باشید، رو بکنید به سمت یکی از بازیکناتون، الیکو بزنید با تنظیمات دستی کلاسیک، اون بازیکن شروع میکنه به فرار کردن. وقتی فرار میکنه دیگه میتونید بهش پاس بدید و سانت بکنید و از اونجور داستانا. R1 هم بزنید برعکس میاد سمتتون، پس با R1 میاد سمتتون، با الیک فرار میکنه. این متا رو به دو تا شکل میتونید استفاده بکنید. شکل اولش همین جوریه که به هافکاتون یه الیک بدید، با مثلا با دفاع چپ با دفاع راست یه الیک بدید، اون هافک شروع بکنه به فرار کردن، تو محوطه براشون سانت رو پر بکنید با دفاع چپ و راست. و حالت دومش اینه که بازیکنی که صاحب توپ رو الیک نگه دارید، پاسو بدید به دفاع چپ و راست، بازیکن دیگه خودش شروع میکنه به حرکت کردن، سی پی تو محوطه جریمه حریف، و شما کافیه که فقط سانترتون رو بین 2.5 تا 3.5 خونه پر بکنید، بستگی به فاصله اون دفاع چپ و راستتون تا افکه داره. به همین زیبایی موزیوار اینجوری میندازه برای بازیکن، میتونید بکنیدش تو گل. پیشنهاد من استفاده از حالت دومه. چرا؟ چون من خودم خیلی این قضیه رو تست کردم با توجه به وضعیت اینترنتی که ما داریم و این دیلی و داستانی که داریم. تا شما بیای با دفاع چپ و راست صاحب توپ بشی، رو بکنی به هافبک، یه الیک بزنی، اگر دفاع وسط تو اشتباهی نزنی که خالی بشه اون شروع بکنه به دویدن و فلان و اینا، بهتره که با در واقع هافبکاتون این کارو بکنید، یعنی با هافبکتون صاحب توپ باشه، الیک نگه دارید پاس بدید، نه اینکه الیک بدید هافبک در. به هر دو صورتشو میتونید استفاده کنید. اگر وضعیت اینترنتتون اوکیه میتونید سریع این کارا رو انجام بدید، خب الیک هم بزنید خیلی هم عالی. ولی من ویدیویی که اینجا براتون گرفتم همه رو با هافبک، ببینید با رابیو الیک نگه میدارم پاس بده پا چپ، تا سه خونه الان اینجا پر کردم، سه و خورده ای میفته رو پاش و زارت توی دروازه. این یک نمونه دیگه، نکنید به دفاع چپ یا به دفاع راست فرق نمیکنه، پر میکنید. یه آپشنی که اینجا هست اینه که حواستون باشه یه پاس بالا معمولا دارید، یعنی توی این متا برای اینکه بخواید توپتون رو 100 گل بکنید معمولا یه پاس بالا یا پایین بازیکنتون دارید، حواستون به این قضیه باشه. مثل همین صحنه که من یه دونه پاس دادم که گلر توپ ازم نگیره، چون بازیکن تا بیاد استوب بکنه، باز میگم با اون وضعیت صافت اینترنت ما یه ذره اذیت کننده است. یکی دو تا نمونه دیگه هم ببینیم. این یکی میدم به دفاع، نه بازم میدم دفاع چپ، باز با رابیو به دفاع چپ چقدر پر میکنم، سه خونه دقیقاً رو پای رابیو، و این بی استعداد کثافت این توپو زد تو تیرک. حالا اینو بعد گل میکرد ولی زد تو تیر. دو تا آخره، آها این بس. پوگبا
ببینید چقدر شیک و مجلس و شیرین. پاسه رو دادم پایین و دادم تو گل. این یکی هم بذارید ببینیم، بکنم اینم جرمن کراس بوده من سیف کرد. با پوگبا به دفاع چپ، ببینید پوگبا داره میدوه، تایمینگش هم حواستون باشه دیگه، یعنی یه ذره اون هافبک میخواد برسه به دفاع وسط حریف، حواستون باشه که پر بکنید که بندازه دیگه، و یعنی آفساید میشه. حالا اینو تمرین که بکنید دستتون میاد قشنگ متوجه میشه که آقا چی به چیه، داستان از چه قراره. خیلی چیز خفن و ساده هم هست، واقعا ساده است. دوباره یه پاس بالا و توی دروازه. این شد متای اول. و اما متای دوم، متای دوم ما چیزی که من اول ویدیو هم گفتم کمتر دیدم که کسی استفاده بکنه و حتی پرو پلیر ها من نگاه میکردم بازیشون ها، چه FGS چه ای چمپیونز لیگی بود، چه حالا ای سری آ نمیدونم فلان اینا، برای دیگاه مختلف ترجیح میدادن مثلا شوت سبز بزنن یا اصلا شوت معمولی بزنن با بازیکنشون. خب اونا بازیکنشون هم خوبن، مثلا نازاری و فلان و اینا معمولا میس نمیدن تو محوطه جریمه. اما این متا که من دارم بهتون میگم شاید با بازیکن مثلا شوت 70-75 اینا حتی کمتر وقتی که تو شرایطش قرار بگیرید استفاده بکنید، میتونید گل بزنید به بهترین گلرای بازی، مثلا فندرسار توتی، پورتوهای توتی و فلان. اون متا چیه؟ شوت لو دریونه. شوت لو دریون منظور همون شوت زمینی که تو فیفا های قبلی برای شوت زمینی زدن بعد الیک آریه رو با هم دیگه نگه میداشید و شوت میزدید. توی این فیفا کافی که فقط شوتتون کم پر کنید، مثلا یه خونه خورده ایدی به دو خونه اینا نرسه، خود بازیکن شوت زمینی میزنه و خیلی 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 خوبه، به خاطر اینکه میتونه موقعیتاتون رو خیلی راحت تبدیل به گل بکنه. حواستون باشه این متا رو باید حتما تو محوطه جریمه استفاده بکنید و به همین شکلی که میبینید خیلی ملوشو تو پور بکنید میره تو گل. حالا چرا این متا خوبه؟ یکی اینکه تا گلر بیاد واکنش نشون بده تو رفته تو گل، چون شما شوت هوایی بزنید طبیعتاً گلر سریع‌تر می‌تونه واکنششون بده. این یه مزیتشه. مزیت دومش اینه که بعضی وقتا باگ میشه، اصلا گلر باگ میخوره میره یه طرف دیگه. مثل این صحنه رو کنید، یه نیمچه باگی خورد گلر، می‌بینید؟ اصلا درجا بازی کن، درجا گلر واکنش نشون میده، به چپ و به راست واکنش نشون نمیده. این یه نمونه. نمونه بعدی نگاه کنید. اینجا با رابیو انداختم برای آقا کرایوف. بودو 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 من بودو اون بودو. آه به همین سادگی، اینقدر این قضیه شیرین و راحت الحلقومه که نه نیاز هست شما تایم سبز بزنید که با این وضعیت نت احتمال خیلی زیاد قرمز میشه تو بلند میشه میره در دیوار، نه نیاز خیلی زیاد پر بکنید نگران این باشید که آقا مثلا چقدر پر کنم الان از اون فاصله بزنه سجاف دروازه، هیچ، خیلی ساده، یه شوت ریز و توپ میره تو گل. نمونه بعدی رو ببینیم. اینجا با کاکا دادم به آقای امباپه، امباپه جونش در اومد تا بده به کرایوف و کرایوف اگه لزومن هم نباید بزنید مخالف گلر، حتی موافقم میزنید توی این مثال، تو قل میخوره میره تو گل. و باز یه چیزی که دقت بکنید، نیا کنید گلر در جا واکنش نشون میده، یعنی به چپ و به راست نه، در جا سر جاش واکنش نشون میده، برای همین باعث میشه که یه نیمچه باگی بخوره و تو راحت تر بره تو گل. یه نمونه دیگه ببینید، این امیدوارم جرمن کراس نباشه، نه جرمن نیست. نگاه کنید میبینید اصلا واکنش نشون نداد این یکی، خیلی ساده. حواستون هم باشه که تو محوطه این استفاده بکنید، بیرون محوطه خیلی کم میره چون معمولا گلر تایم پیدا میکنه که پوزیشن بگیره. یه نکته دیگه ای که هست اینجا بهتون بگم اینه که این متا زمانی که خیلی به دروازه‌بان نزدیک میشید هم به دردتون میخوره، یعنی به جای اینکه بخواید چیپ بزنید وقتی خیلی به دروازه‌بان نزدیکید، اگر از این متا استفاده بکنید توپو از کنارهای دروازه‌بان میکنه تو گل، مثل همین مثالی که دیدید. الان یکی مثال هم ببینیم با هم دیگه، همینجوری مثال و نکته کنکوری واسه تون آوردم. این یه دونه مثال جدید بود که بهتون بگم فینس هم میتونید بزنید، یعنی فینس لودی ریون هم میتونید بزنید، ترکیبی از فینس شات و لودی ریون. ببینید اینجا که دیگه به دروازه‌بان نزدیک بودم نیاز بود که فینس بزنم تا بره تو گل دیگه، همونو لودی ریونش هم کردم، مثل هولو میره تو گل. این یکی رو ببینیم، آقا کرایوف بودو بودو دوان دوان میرم سمت دروازه و موافق. میبینید گلر حریفم پورتوهای توتیه ها. حالا اینا رو من الان با کرایوف و امباپه و کاکا و فلان و اینا دارم میذارم، شما با بازیکن
میتونم میگم 70 75 اینا هم حتی تست بکنید میبینید که به همین قشنگی زیبایی میزنه تو گل توپ. این کورتای توتی راحت نیست گل زدن بهش دیگه. ولی میبینید که میزنیم و از کنار دست و پاشم میره تو گل. یه دونه مثال دیگه. اینجا کاکا. میبینید اصلا واقعا باگ میخوره گلر. واقعا باگ میخوره گلر. باز این تو همون بازیه که حریف کورتای توتی داشت. این شوت معمولی عمرن نمیره، یا بعد تایم سبز بزنید که هم زمانتون رو میگیره، یعنی یه بار بعد شوتو پر بکنید دوباره یه بار دیگه بزنید ممکنه راموس توپو قطع بکنه. همین که دقتش بستگی داره به اینکه شما بتونید تو اون لحظه تون فشار سبز بزنید یا نزنید هست، ولی اینجا تحت فشار راحت زارت میزنه تو گل. یه نمونه دیگه هم فکر کنم اینجا داریم اگر اشتباه نکنم. اینجا پوگبا. آره امباپه دوباره نکنید. اینم فندرساره گلر حریف. اینا قشنگ تو خشتک گلر دارم میزنم دیگه، یعنی این هیچ راهی نداره بخواد بره تو گل. یا باید زودتر سبز بکنید تو گل، یا معمولی بزنید تو گل. حالا اینو معمولی هم میشد صد انصافا، ولی دیگه به اونجا که رسید تو خشتک گلر یه دونه ریز میره تو گل. و آخرین مثال، این مثال ترکیبی از دوتا متاه، یعنی هم لودی ریون رو توش استفاده کردم، هم جرمن کراس یا همون سانتر موزی خودمون. یکم میدی به واکر موز رو پر میکنی، آه زارت. همین سادگی به همین خوشمزدگی با متاهای توکلی. خب امیدوارم که این ویدیو به دردتون خورده باشه، مخصوصا الان که توی ایونت توتس هستیم. فکر کنم 4 بار تو این ویدیو این حرف رو زدم. دمتون گرم. اگر حال کردید لایک ویدیو یادتون نره، سابسکرایب کانالم که دوست داشتید بکنید. بریم ببینیم چه اتفاقی میفته تا ویدیو بعدی. فعلا بدرود.